با سلام حضور کلیه علاقه‌مندان رشته اتوماسیون صنعتی، برای بحث برنامه‌نویسی به زبان گراف یک پروژه بسیار ساده ای رو اومدم اینجا طراحی کردم که دوستان بتونن این پروژه رو در زبان برنامه‌نویسی گراف در کنار هم گام به گام پیش ببریم و برنامه لازم رو بنویسیم. من قبل از اینکه برم سراغ نوشتن برنامه به زبان گراف و حتی ساختار زبان گراف رو در بعضی از قسمت‌هایی که مورد نیاز هست کاملا تشریح کنم، ابتدا یک شرح عملکردی برای این پروژه بیان میکنم و بعد هم انشالله خواهیم رفت سراغ اجرای این پروژه. یک سیستم ماشینکاری رو برای تولید قطعاتی مثل قطعات لیدز و قطعاتی تحت عنوان بیس رو اومدم طراحی کردم، بدین صورت که از دو سیستم ماشینکاری اومدم استفاده کردم که هر سیستم ماشینکاری میتونه بر اساس انتخاب من قطعاتی رو تحت عنوان لیدز و یا قطعاتی رو تحت عنوان بیس که در کتابخونه بدین صورت هستش برای من بیاد تولید کنه. یعنی عملا من میخوام قطعات خامی رو به این قسمت ارسال کنم به سیستم ماشینکاری و در نهایت یکی از سیستم های ماشینکاری قطعاتی رو تحت عنوان لیدز برای من تولید کنه و یکی از سیستم های ماشینکاری قطعاتی رو تحت عنوان بیس برای من تولید کنه و در اختیار من قرار بده. من برای این پروژه اومدم دو تا مد کاری رو تعریف کردم، یک مدی تحت عنوان رندوم پارت و یک مد تحت عنوان رسپکتیویتی که در مد رندوم یکی از امیترهایی که در درون خط در واقع ورودی اومدم قرار دارم وظیفه داره که قطعات رو به صورت رندوم، یعنی من زمانی که در واقع توی قسمت مشخصات یا کانفیگوریشن این قسمت میرم و کار تنظیماتم رو توی قسمت پارت توی میت انجام میدم، میبینین سه تا قطعه خام تحت عنوان بلو، گرین و متال رو از طریق در واقع این امیتر وارد خط میکنم. پس به صورت رندوم سه تا در واقع قطعه رو وارد خط میکنم. حالا امکان داره قطعات مثلا فلزی باشن، قطعات به رنگ آبی یا قطعات به رنگ سبز باشن که جنسشون هم متریال هستش. در مود رندوم پارت این قطعات میخوام وارد خط بشه، عملا توسط سیستم ویژن کار شمارش بر روی این قطعات صورت بپذیره و بعد در نهایت این قطعات به سیستم ماشینکاری من منتقل بشه. بعد از اینکه عمل ماشینکاری انجام شد این قطعات رو میخوام در واقع به خروجی منتقل کنم و با خارج شدن از خط میخوام سیستم مجددا کار خودش رو آغاز کنه و قطعه بعدی رو برای ماشینکاری دریافت کنم. اگر در مودی تحت عنوان رسپکتیویتی قرار گرفتم که من بر روی الکتریکال پنلی که اومدم طراحی کردم یا اون تابلوی برق یک کلید سلکتوری رو گذاشتم که اگر این کلید سلکتور من در وضعیت صفر قرار داشته باشه وضعیت رندوم پارت رو خواهم داشت و اگر در وضعیت یک قرار بگیره میخوام وضعیتی تحت عنوان رسپکتیویتی رو براش بیام چیکار کنم؟ تعریف کنم. حالا برای هر کدوم از سیستم های ماشینکاری هم من یک پنل رو اومدم طراحی کردم که بر روی این پنل یک سری در واقع نمایشگرهایی قرار دادم. مثلا اگر سیستم ماشینکاری من استارت شده باشه این به رنگ در واقع سبز در میاد، استاپ شده باشه به رنگ در واقع قرمز، در واقع LED مربوط به این شاسی استاپ روشن خواهد شد و اگر در واقع حالت ریست رو داشته باشن این به رنگ در واقع زرد روشن خواهد شد. و یک سری در واقع دیسپلی هایی قرار داده که عملا میخوام قطعات خام چه به صورت فلزی چه به صورت در واقع متریال آبی و چه به صورت متریال سبز اگر در خط قرار گرفتن عمل شمارش رو انجام بده و در انتها زمانی که قطعات از سیستم ماشینکاری خارج میشن قطعاتی تحت عنوان لیدز و یا قطعاتی تحت عنوان بیس بر اساس عمل کردی که برای ماشین میام تعریف میکنم باید در واقع تولید بشن و این قطعات هم عمل شمارش بر روشون انجام بشه و بر روی این نمایشگر برای من نمایش داده بشه. یک کلید سلکتوری رو هم اینجا اومدم تعریف کردم که اگر قرار باشه این سیستم ماشینکاری قطعاتی تحت عنوان لیدز رو برای من تولید کنه باید این کلید سلکتور در وضعیت یک قرار داشته باشه. در غیر این صورت اگر کلید سلکتور در وضعیت صفر قرار داشته باشه قطعات تولیدی من تحت عنوان بیس خواهد بود. پس برای هر کدوم از این سیستم های ماشینکاری من اومدم عملا یک پنل یا
تابلویی رو طراحی کردم که بر روی این تابلو یک سری نمایشگرها و یک کلید سلکتور رو اومدم قرار دادم. خب بریم سراغ در واقع نحوه کار کردن در مودی تحت عنوان رسپکتیویتی. اگر من بیام این کلیدی رو تحت عنوان کلید رسپکتیویتی که اینجا طراحی کردم فعالش کنم و تو وضعیتی قرارش بدم، انتظار دارم که قطعاتی که وارد خط میشن از طریق امیترهایی که در 3 خط جداگانه اومدم طراحی کردم. یک امیتر برای ورود قطعاتی به صورت فلزی، یک امیتر برای ورود قطعات به صورت در واقع خام تحت عنوان متریال که به رنگ سبز هست، و یک در واقع خط هم اومدم برای ورود قطعات که به صورت متریال با رنگ آبی هست و به صورت خام وارد خط من کنه و اینها رو به سمت سیستم ماشین کاری هدایت کنه. پس اگر اومدم در مودی تحت عنوان رسپکتیویتی قرار دادم سیستم رو، باید به صورت متوالی ابتدا مثلا قطعات فلزی، سپس قطعات سبز و در نهایت قطعه آبی وارد خط بشه. بعد از اینکه عمل ماشین کاری بر روش انجام شد، دوباره سیک به صورت اتومات تکرار بشه و مجددا به صورت ترتیبی قطعات از فلزی، سبز و آبی به ترتیب وارد خط من بشه. من عملا میخوام کار برنامه نویسیم رو در قالب یک تابع در زبان برنامه نویسی گراف انجام بدم. یعنی عملا برای یکی از این سیستم های ماشین کاری، چون هر جفتشون مشابه هستن، برای یکی از این سیستم های ماشین کاری یک تابعی رو می نویسم و بعد در نهایت این تابع رو برای سیستم ماشین کاری بعدی فراخوانی می کنم و فقط خونه های حافظه مربوطه رو بهش چیکار می کنم؟ اختصاص میدم. خب اجازه بدیم برای اینکه دوستان با نحوه عمل کرده این پروژه کاملا آشنا بشن، من این پروژه رو براشون اجرا کنم. میرم سراغ قسمتی تحت عنوان درایورها. در قسمت درایورها من توی قسمت کانفیگوریشن اومدم مدل PLC رو 7300 انتخاب کردم. یعنی عملا هدفم اینه که با PLC های خانواده 300 کار برنامه نویسی و اجرای این پروژه رو انجام بدم. خب در حالت کانکت قرار میدم، برمیگردم، انتظار دارم اگر در مودی تحت عنوان رسپکتیویتی قرار داشت، ابتدا یکی از تابلوها رو من کلید سلکتورش رو بعد از اینکه سیستم رو در حالت ران قرار دادم، یکی از این کلید سلکتورها رو من در وضعیت در واقع پروداکت لید قرار میدم که عملا سیستم ماشین کاری شماره 1 قطعاتی تحت عنوان لید رو تولید کنه و سیستم ماشین کاری شماره 2 من قطعاتی تحت عنوان بیس رو برای من بیاد چیکار کنه؟ تولید کنه. خب میرم قسمت در واقع الکتریکال پنل خودم. میبینین اگر در واقع ما سیستم رو بیایم تو وضعیت ران قرار بدیم، آماده استارت هست. اگر من بیام شاسی استارت رو فشارش بدم، سیستم برای من شروع به کار خواهد کرد. البته من فکر میکنم توی برنامه‌ای که در واقع نوشتم این برنامه رو من بر روی سیستم بارگذاری نکردم. اجازه بدیم برگردم و برنامه رو بر روی سیستم بارگذاری کنم و بعد برگردیم سراغ اجرای پروژه خودمون. خب فکر میکنم من پروژه‌ای که انتخاب کردم اینجا پروژه درستی نیست. من پروژه‌ای رو که برای این قسمت نوشتم تحت عنوان مشینینگ فاینال هست. این رو برمیدارم. حتما دقت داشته باشین که اون قسمتی تحت عنوان PLC سیم رو برای خودتون امرز کنین تا اطلاعات حافظه قبلیش در قسمت ورک مموری پاک بشه. دوباره سیستم رو در وضعیت رامپی قرار میدم و این پروژه رو بارگذاریش میکنم. خب بریم سراغ نرم افزار فکتوری آی او. من مجددا پروژه خودم رو بازش میکنم. سیستم ماشین کاری که اومدم کار طراحیش رو انجام دادم، میرم سراغ گزینه تحت عنوان درایورها، کانکت خودم رو برقرار میکنم، برمیگردم، وارد فضای ران میشم
ابتدا یکی از سیستم های ماشین کاری رو در مودی تحت عنوان پروداکت لید قرار میدم و میرم سراغ الکتریکال پنل خودم. میبینیم به محضی که من در واقع PLC رو رانش میکنم و وارد فضای اجراییش میکنم و همچنین نرم افزار فکتوری آی او رو ران میکنم، چراغ سیگنال مربوط به شاسی استاپ من روشن میشه که بیانگر اینه که سیستم آماده به کار هست. اگر بیام شاسی استارت رو بزنم، انتظار دارم چراغ سیگنال قرمز من خاموش بشه و چراغ سیگنال شاسی استاپ من بیاد روشن بشه. این سیستم رو من استارت زدم، فعلا در مودی تحت عنوان رندوم پارت قرار گرفته. این قطعات از طریق امیترهایی که قطعات رو به صورت رندوم وارد خط میکنه به قسمت سیستم ماشین کاری هدایت میکنه. حالا یکی از سیستم های ماشین کاری که من کلید رو تغییر وضعیت ندادم، قطعی رو تحت عنوان بیس برای من تولید خواهد کرد و سیستم ماشین کاری شماره قطعی رو تحت عنوان لید تولید خواهد کرد. این قطعات پس از تولید به قسمت خروجی منتقل میشن و با گذر از سنسورهایی که تحت عنوان اگزیت من اینجا اومدم براش تعریف کردم، یک مدت زمانی رو به سیستم ماشین کاریم استراحت میدم و بعد از اون زمان باید مجددا قطعاتی به صورت رندوم وارد خط من بشه. حالا امکان داره مثلا این قطعه به صورت متریال سبز، فلزی یا متریال آبی باشه. حالا اگر برم روی پنل خودم کلید رو در وضعیت رسپکتیویتی قرار بدم، یعنی میخوام بعد از اینکه این قطعه کار از قسمت سیستم ماشین کاری من خارج شد، قطعات بعد به صورت مرتب و متوالی وارد خط بشن. ابتدا به عنوان مثال قطعه فلزی، سپس مثلا قطعه آبی رنگ و در نهایت قطعه سبز وارد خط من بشه. خب ببینید خیلی راحت در واقع این کار داره انجام میشه، هم در قسمت سیستم ماشین کاری شماره 1 و هم در قسمت سیستم ماشین کاری شماره 2 من. دقت هم داشته باشین که من اگر بیام شاسی استاپ رو بزنم، بعد از اینکه پروسه کاری من به اتمام رسید، یعنی قطعات به قسمت خروجی منتقل شدن، باید سیستم متوقف بشه، آماده استارت مجدد بشه، یعنی عملا رجوع کنه به اون در واقع استپی که تحت عنوان اینیشیال استپ من بعدم میام تعریف میکنم، تمام قسمت های در واقع سیستم رو بیاد ریستش کنه و سیستم آماده کار بشه. خب الان اگر من برم در قسمت پنل خودم اون قسمت رو مشاهده کنم، انتظار دارم که چراغ سیگنال مربوط به شاسی استاپ من روشن باشه و سیستم آماده استارت مجدد باشه. حالا اگر مجددا استارت رو زدم، میخوام مجددا اگر توی مود رسپکتیویتی قرار داشت، قطعات رو به ترتیبی که گفتم وارد خط کنید، در غیر صورت به صورت رندوم کار ورود قطعات رو بیاد انجام بده. دوستان دقت هم داشته باشین، گفتیم حتما شما اگر نیاز داشته باشین که به عنوان مثال سیستم ماشین کاری 2 تون به جای سیستم ماشین کاری شماره 1 کار تولید قطعات لید رو انجام بده، باید این رو در وضعیت 1 قرار بدیم، متعاقبا سیستم ماشین کاری شماره 1 رو در وضعیت تولید قطعات بیس قرار بدیم. خب برم اینجا استارت رو میزنم، این مجددا اون چراغ سیگنال مربوط به شاسی استاپ من خاموش میشه و چراغ مربوط به شاسی استارت من روشن خواهد شد و سیستم شروع به کار خواهد کرد. ابتدا قطعات فلزی،
فقط دوستان دقت داشته باشین که عمل شمارشی که داره انجام میشه، زمانی که من شاسی صبح رو دارم فشارش میدم نمیخوام اون اطلاعات قبلی پاک بشه، ولی اگر اومدم شاسی تحت عنوان ریست رو فشار دادم میخوام تمامی اطلاعات سیستم پاک بشه و سیستم از نقطه صفر شروع کنه به کار کردن. یعنی تمامی کانترهایی هم که اومدم تعریف کردم برای ذخیره اطلاعات به صورت خام یا به صورت در واقع قطعات لید یا قطعات بیس، همه اینها در زمان استوب زدن میخوام در واقع حفظ بشن اطلاعاتشون، و اگر اومدم شاسی ریست رو زدم سیستم کلا در واقع ریست بشه و آماده استارت مجدد بشه. خب ببینید قطعه دوم رو تحت عنوان قطعه آبی وارد خط کرد. آخرین قطعه که تحت عنوان قطعه سبز هست به این قسمت وارد خواهد شد. یعنی من سیستم رو تغییر وضعیت دادم. سیستم ماشینکاری شماره 1 قطعاتی تحت عنوان بیس رو تولید میکنه و سیستم ماشینکاری شماره 2 قطعاتی تحت عنوان لیدز رو برای من تولید خواهد کرد. خب بعد از اینکه آخرین قطعه در واقع از قسمت سنسور مربوطه خارج شد، زمان استراحت طی شد، می‌بینیم به صورت متوالی باز از قطعه فلزی شروع به وارد شدن خواهد کرد و سیک ادامه پیدا خواهد کرد، مگر اینکه من باز سیستم رو برم تغییر وضعیتش بدم، در مودی تحت عنوان رندوم پارت قرار بدم. بعد از اینکه باز آخرین قطعه از خط من خارج شد، قطعات تولید شده، سیستم رندوم من شروع به کار خواهد کرد و قطعات رو به صورت رندوم وارد خط من خواهد کرد. خب امیدوارم که بتونیم به درستی برنامه این رو در زبان برنامه‌نویسی گراف کار برنامه‌نویسی رو انجام بدیم. انشالله زمانی که سراغ قسمت برنامه‌نویسی خواهیم رفت، علاوه بر این که از یک سری در واقع دستورالعمل‌های تحت عنوان اینترلاک میایم استفاده می‌کنیم، در صورت لزوم از دستورالعمل‌های تحت عنوان سوپرویژن هم استفاده‌های لازم رو خواهیم.